اما شیعه اعیاد خاصی دارد. مهمترین اونها به عقیده من عید قدیره. برای اینکه روز عید قدیر بود که نبی اکرم علی را از کمرش گرفت و اشاره کرد من کنت مولا فهذا علی مولا. این شاخص های شیعه هست، از خصوصیات شیعه هست. اگر ما قدیر را زنده نگه داشتیم، اون دو عیدم طبعا زنده است. اگر ما ارزش قائلیم قدیر را، مقام ولایت را، تولد طبعا بزرگ می شود. طبعا پسرش که در حی است، سید ما و مولای ما، آقای ما، آقای امام زمان، این که در حال حیات است اونم همینه. قدیر زنده است چون امام زمان زنده است. امام زمان زنده است، شیعه زنده است. لذا ما عقیده ما، یعنی شخصا عقیده ما این است که قدیر و بعد از اون روز 15 شعبان باید خیلی عنایت کرد. اونی که انسان از دستش بیاد این را تبریک کند، مردم بفهمند امام زمان واقعا هست، به ما عنایت دارند و بله چه خواهد کرد. ما غافلیم از این که امام زمان اصلا وجودش برای ما خیره.